سلام دوستان، من ستایشم و میتونید منو بیشتر به اسم ستی صدا کن و من بالاخره تصمیم گرفتم اولین ویدیو یوتیوبم رو بسازم و راستش هم یکم استرس دارم چون اولین باره که اینطوری جلوی دوربین باتون حرف میزنم و گفتم برای شروع اول خودم رو معرفی کنم، یکم تربیت خورم و چیزهایی که قراره توی این چنل ببینید رو صحبت کنم. من 17 سال دارم و دارم وارد 18 شدم و اهل همدانم و بهمنمایی و داشتم که تربیت بدنیه. چون یکم به ورزش علاقه داشتم رفتم این رشته رو انتخاب کردم، ولی بیشتر عکاسی رو دوست داشتم و نظرم بود ولی رفتیم و رشته و امسال تازه 11 آوردم. دوباره اونها رو این خاطر شدن رو بیام نگاه کنم. اینکه اصلا یکی از دلایلی بود که یوتیوب رو شروع کنم همینه که میخوام سرگرم بشم و هم خاطره بسازیم و هم آدم های جدیدی رو ببینیم و اونها منو بشناسن و این مسیر قرار منو به کجا برسونه. طبیعتا دوست دارم کانالم واقعی رشد کنم، آدم های بیشتری منو ببینن و اگه تونستم در آینده از این کار درآمد کسب کنم چه بهتر. ولی فعلا مهمترین چیز برای من همینه که الان شروع کردم، چون فکر میکنم خیلی وقتها منتظرم که به همه چیز عالی باشه بعد شروع کنم. ولی خب من گفتم چرا از همین حالا شروع نکنم. پس قراره تو این چنل چیزهای مختلف ببینیم، ولاگ‌های روزمرگی، سفر یا خریدن، موسیقی و چیزهایی که دوست دارم و کلا اتفاقات عجیبی و مختلفی تو زندگی من میفته. ممکنه ویدیو خیلی ساده باشه، بعضی‌هاش اتفاقهای عجیب و هیجان انگیزه، ولی چیزی که من دوست دارم این که واقعی باشه. خب فکر کنم برای اولین ولاگ همین کافی باشه. اگر دوست داشتید با ما همراه باشید و این مسیر رو از اول ببینید
حتما کانالمون رو سابسکرایب کنید و اگر ایده برای ویدیوی بعدی دارید حتما تو کامنت ها برام بنویسید. من ستایشم، یا میتونید به اسم ستی صدا کنید و این تازه شروعش بود. فعلا بای.